تصویرای هست که با خدا براتان نشان بدم که انسان گریه میگیره. کتابای رو برای ما آورد که به نام اسلام کتابای ازی رسیم. اینجا سعی کنین العجل الساعه، عکس انسان کشیده. عجل در زبان عربی چی را میگه؟ کی عربی میفهمه؟ عجل چی را میگن؟ گوساله را میگن. کی گوساله پرست است؟ حال فعلا در دنیای جدید کی گوساله پرستی میکنه؟ خب هندو در اونجا گوساله پرستی میکنه، او بیچاره هندوست، مشرک است. و اینجا صاحب اینیا صاحب گوساله پرستی میکنن. بازی ها چی هستن؟ مسلمان و پیرو پیغمبر. این خوب سعی کنین تصاویرش اینجا پیش من باز کلش کمی دیدم، کتابای زیر کلش. الفراق فسادا و یسعون فی الارض و یسعون. شما سعی کنین در رانهای زنها که آیات قرآن نوشته میکنن، اینجا در ران ازی هم نوشته هست. بعضی خانم‌ها که پیششان میره باز میگه امی چیز تا نشان بده که یک تعویض مخصوص است. آیات قرآن در اعضای بدن در شرمگاه خانم‌ها نوشته کردن. کفر از نیست. این حالا که برش بویی که تو کافر هستی میگیره وهابیا میگه. یعنی با آسان گپی نمی است. هر کس که قرآن خوان وهابی است. احترام به قرآن کردی میگه وهابیا میگه. والله اگر وهابی احترام به قرآن داشته باشه و تو به نام اولاد پیغمبر توهین قرآن نکنی، من افتخار میکنم که اگر من اول سر ثبات تخلص خدا وهابی میمانم. لعنت خدا بر از او انسانه که به این اندازه توهین و تحقیر به قرآن میکنه. اونجا پایای اسکلیت است. فهم لا یبصرون. آیات قرآن میبینن نی؟ ها؟ ما خواهد استادا نیستیم که تو قصه بکنیم برای مردم. کل چیز سند است، مستند، کتابایش کلش برای من داد. امیال پیش من کلی نمی کتابا هست. برنامه چی است استاد قیام دین؟ توی میم تم میخوانی یا تم میخوانی هندی. این از اونجا گرفته آمده باز از این طریق برای مردم اسلام چیز میکنه. خوب سعی کنید تم هندی ره. یا کاکائیل در پایش میبینی؟ یا کلکائیل عزمت علیکم یا معشر الشیاطین الموکلین علی هذه العزیمه. خوب ببینن که به ابلیس ارتباط دارن ندارن. میگه عزمت علیکم، عزم کردم بالای شما، یا معشر الشیاطین، ای معشر شیطان هایی که موکل هستین به ای تعویض، احرقو، سوختم دل و جان اسرافیل، ازرائیل، جبرائیل، میکائیل زیر پایای ازی میبینی؟ در اینجا به حق بدو حب ودود به حق نام خدا را. کفر چی است که نام الله را که نام شیطان این یک جای کو تاکین کارش کن فیکون در دم بگشتم آیات قرآن. سعی کن توهین است نیست. یعنی جادوگر و تعویضگرایی که قسمی تعویضا میتن یا چرا کافر میشن؟ به خاطر ازی که هو الذی خلقکم، دو چیز که شکن و جعل منه الزوجین الذکر والانثی. در کجایش نشته کرده؟ در پایش نشته کرده نکرده؟ اونو در قدم ها و در پایش دمی سر سینی ازی نشته کرده به حق ابو مره ابلیس. به حق کی؟ ابو مره ابلیس. یعنی این تعویض به حق ابلیس نوشته میکنه. کسی که تعویض در گردن خداویزان میکنه مسلمان است. کسی که نوشته میکنه مسلمان است. کسی که عقیده میکنه مسلمان است. خلاص.